الو، چطوری دردنه؟ تو به من اعتماد نداری؟ دارم بهت میگم که مسئولیت بچه‌هات با منه. خودم خواستگارای خوب میارم، یه عروسی براشون میگیرم که همه شهر ببینن. فقط یه بار به هم اعتماد کن و ببین. به شما اعتماد دارم، واسه همینم میگم بذار امجد و دردانه با هم ازدواج کنن. دختر من عروس شما بشه، زندگی منم آسون میشه آقا نجیب. بعد عروسی اونا تو چی میشی؟ هیچ وقت به خودت فکر کردی؟ من اصلا نمیتونم جدا از اونا به خودم فکر کنم. دخترم حاصل زندگی منن، توی غم و درد و همه چیزم شریک شدن. الان معنیش اینه که تو یه بار دیگه داری به هم جواب رد میدی؟ باش، من میرم، ولی حتما یه بار دیگه فکراتو بکن. تو به من اعتماد نداری؟ به شما اعتماد دارم، واسه همینم میگم بذار امجد و دردانه با هم ازدواج کنن. دختر من عروس شما بشه، زندگی منم آسون میشه آقا نجیب. هیچی نمیشه امجد، تو الکی نگران شدی. اگه تو هم پای همه حرفات بمونی، من کاملا مطمئنم خاله هاجر مجبور میشه تصمیمتو قبول کنه. من نمیخوام مجبورش کنم دردنه، فقط میخوام که با رضایت ازدواج ما رو قبول کنه. اگه امروزم مجبورش کنم که ازدواج کنیم، اون هیچ وقت این وصلت رو قبول نداره عزیزم. تو فقط دعا کن که دل مامانم نرم بشه. با عشق ما دوتا حتما نفرت اونم تموم میشه. تو از دعا حرف میزنی؟ فکرشم نمیتونی بکنی چه نذر و نیازایی کردم امجد. میدونی چیه؟ نذر کردم که هر وقت من و تو با هم ازدواج کردیم دوتایی پای پیاده بریم امامزاده شریف. با هم میای دیگه نه؟ معلومه، حتما. تازه 2 بارم میام، یه بار از طرف خودم، یه بارم از طرف تو. فقط خدا کارمونو درست کنه انشالله. راستی یه چیزی بهت بگم. اگه تو به جای بحث با خاله هاجر یه بار با دایی نجیب حرف بزنی، به نظرت خیلی بهتر نیست؟ نمیدونم چرا ته دلم میگه که حتما حرفمونو قبول میکنه. حق با توه. در ضمن بابا این روزا خیلی از دایزوها شاکیه، داره فکر میکنه که کار کاسبیشم جدا کنه. خب پس منتظر چی هستی؟ زود باهاش حرف بزن دیگه. چند روز خودم میخوام باهاش صحبت کنم، ولی اصلا خونه نیست. هر روز صبح زود میره بوتیک و شبا هم دیر میاد خونه. حتما باهاش صحبت میکنم. حتما این کارو بکن. بعد ببینم جد، همین که باهاش حرف زدی فوراً بهم زنگ بزن خبر بده عزیزم، باشه؟ منتظر خبرت هستم. باشه. خداحافظ. خدایا دلشونو نرم کن. نجیب امشب چقدر دیر اومدی خونه؟ یه کار واجب داشتم. اینقدر مهم بود؟ دارم غذا میارم، بشین سر میز. من گرسنم نیست. گرسنش نیست.
نجیب احمد چی شده؟ تو حالت خوبه؟ چیزی نیست. تو برو تنهام بذار، من خوبم. چی شده که داری به هم میگی از اتاق برو بیرون؟ خب یه چیزی بگو. آخه چی بگم؟ وقتی میگم تنهام بذار پس تنهام بذار. با حرفای مسخرت اعصابمو خورد نکن، برو بیرون. امروز دوباره با کسی دعوت نشده؟ نکنه باز با زوها دعوت شده؟ آره؟ صبح که حسابی سر کیف بودی، یه شیشه ات کلم به خودت زدی، هنوز بوش تو خونه داره میاد. چی شده؟ خب بگو دیگه. امجد کجاست؟ امجد؟ همین چند لحظه پیش بود برگشت. چی شده؟ چرا یاد امجد افتادی؟ نکنه اون یه کاری کرده؟ آره؟ به زها زنگ بزن، بگو فردا بیاد واسه ازدواج امجد و بتول حرف بزن. چی؟ داری راست میگی نجیب احمد؟ نره، تو کار خیر نباید استخاره کرد. من باورم نمیشه نجیب احمد. آخه فکر نمی کردم بعد از دعوا با زها هیچ وقت این موضوع رو قبول کنی. اما الان که حرفمو قبول کردی همه یه قصه همو دور کردی. ببین، من و زها دعوامون شده، نباید ازدواج بچه ها رو به این ربط بدیم. در ضمن عمران اومده بود پیشم، یه حرفایی زد که عصبانیتم تموم شد. پسر خیلی عاقلیه. عمران خیلی عاقله، اما امجد ما اصلا عاقل نیست. نجیب احمد امجد لش کرده، میگه فقط میخواد با دردانه ازدواج کنه. تو خودت باید با امجد حرف بزنی. منم باید باهاتون حرف بزنم بابا. چند روزه میخوام باهاتون حرف بزنم ولی فرصتی پیدا نشده. بگو ازم چی میخوای؟ بابا مامان میخواد که من با بتول ازدواج کنم ولی من دردانه رو دوست دارم، میخوام با اون ازدواج کنم. شما بهش بگین که ببین امجد، تو اصلا نمیتونی با دردانه ازدواج کنی. چرا نمیتونم؟ من اصلا دلم نمیخواد تو با یه دختری ازدواج کنی که مامانت ازش خوشش نمیاد. بعدشم یه دعوای دیگه تو خونه شروع بشه. واسه همین بهتره که به میل مادرت با بتول ازدواج کنی، فهمیدی؟ چی داری میگیم بابا؟ من چطوری میتونم با دختری ازدواج کنم که ازش خوشم نمیاد؟ مامانت که میپسندش، بعد از ازدواج تو هم ازش خوشت میاد. تو فامیلمونم رسم نیست با کسی که دوستش داریم ازدواج کنی. نه من نمیتونم این کارو بکنم. من فقط با دردانه ازدواج میکنم. نشنیدی چی گفتم؟ همین که ما میگیم تو باید با بتول ازدواج کنی. فردا من و مامانت میریم ازش خواستگاری میکنیم. فکر اون دخترم از سرت بیرون کن. با هیچ کس دیگه جز دردانه ازدواج نمیکنم. تو چی گفتی؟ بگو، دوباره بگو. من با بتول ازدواج نمیکنم. بی‌حیا! نجیب احمد، تا خجالت نمیکشی؟ رو حرف من نمیاری؟ قبول نمیکنم. هر چی بگی قبول نمیکنم. با هیچ کس به غیر دردانه ازدواج نمیکنم. پسر یه پررو، واسه من صداتو میبری بالا؟ امشب فکر عشق و عاشقی رو از سرت بیرون میکنم. نجیب احمد چی کار میکنی؟ پشتی پسر تو. ببین چی کارت میکنم. برو بیرون، برو ببینم. هی چی کار میکنی نجیب احمد؟ معلوم هست بهش بگو باید با بتول ازدواج کنه، اگر نه از خونه بیرونش میکنم.